این قسمت بزرگترین کارگاه معدن الماسبریه. از بالای کوه کامل برش میدادن میومدن پایین. توی ویدیو قبلی که رفتم معدن سنگ مجدآباد گفتم که یه معدن سنگ دیگه هم هست به اسم الماسبری که اونم حتما میرم بهتون نشون میدم که امروز قسمت شده اومدیم با بابام هستیم باز بریم بالا اینجا رو هم بهتون نشون بدم. خب این کوهی که باید بریم ازش بالا من بابام هست. اینجا هم که منطقه تنگ خشک همین اول تنگ هست، اول جاده هم که بیاید داخل زده معدن الماسبری که ثبت میراث فرهنگی شده. یه تفاوتی که با معدن مجدآباد داره اینه که قدیمی تر از معدن مجدآباد است و سنگایی که کاخهای پاسارگاد و آرامگاه کوروش بزرگ رو باهاش ساختن از اینجا برده شده. اون پایین خواستیم بیان بالا یه تابلو زده بود در مورد اینکه حالا اینجا بهش کوه خرسی میگن چون خرس داره. گفته که گروهی حتما بیایید کوه و وقتی توی مسیر دارید حرکت میکنید حتما سر صدا کنید، حرف بزنید، سوت بزنید که اگر حیوانی جلوتون بود و خواب بود متوجه بشه و دیگه یهویی نرید نزدیکش بشید و بهتون حمله کنه. این حجم سنگ شکسته رو ببینید، این همش از معدن شکوندن و حالا سنگا رو قسمت هایی که اضافه بوده و این قسمت تا پایین ریخته تا اون قسمت. بریم بالاتر. خب رسیدیم به یکی از کارگاه ها. این قسمت ببینید که کامل تراش خورده. این سنگ ها هم که میبینید از همینجا کنده شده. از نزدیکتر بهتون نشون بدم جای قلم و تیشه ها رو میبینید. کامل مونده، کامل مشخصه که افقی و عمودی با قلم و چکش زدن و اومدن پایین از اون بالا. تقریبا 5-6 متری هم هست. الان توی ارتفاع نمیدونم چند متری هستیم دیگه، اومدیم خیلی بالا. این هم یکی از کارگاه های دیگه. ببینید این قسمت بهتون نشون بدم چطور برش میدادن سنگا رو. قسمت رو میبینید تا کجا برش داده شده. جای قلم و تیشه هم که کامل مشخصه. از اینجا بریم داخل یکی از این راه. ببینید یه نفر رو راحت میتونسته از اون بالا برش بده. اندازه هم گفتم عرضشونه. ببینید چقدر قشنگ، چقدر بلند واقعا. آدم تعجب لذت میبره آدم از این اباحت، از کاری که کردن. اشک چقدر زحمت کشیدن اینجا. از بالای کوه کامل برش میدادن میومدن پایین و سنگا رو حالا به هر قسمتی که میخواستن تکه تکه میکردن و میبردن پایین. این راه رو تقریبا
50 سانت هست. اندازه عرض شده که من گفتم داخل. اینجا هم مدفوع خرس است، اینجا هم اومده. ببینید اون بالا همه‌اش با تراش داده شده، بریده شده تا اومده پایین. واقعا چقدر محکم بودن، چقدر توان و نیرو داشتن این کارا انجام بدن. چه زحمتایی کشیده شده. بیا اینجا، بیا اینجا، از اون بیا نشون بده تا بفهمن چقدر زحمت کشیده شده اینجا. تا سنگی می‌بردن توی آثار باستانی درست می‌کردن تا حالا ما لذتش ببریم، جایی که لذتش ببریم تخریب شد می‌کنه. ارتفاع هم که دیگه حدوداً حالا بگم 8 متر 9 متر شاید باشه. از اینجا رفتیم داخل، از این شیاره، از این هم که دیگه اومدیم بیرون. یه دم میان میگن تخت جمشید رو نمیدونم انگلیسی ها ساختن، رضا شاه ساخته، نمیدونم 100 سال پیش ساخته شده. چی بگیم، واقعا باید بیان اینا رو از نزدیک ببینید تا متوجه بشید که این تراشه و این کارا مال آدمای امروزی واقعا نیست. سنگا رو هم که اینجا برش میدادن زبر تراش میفرستادن پایین، یعنی تراش اصلی رو همون توی خود تخت جمشید میدادن، چون توی مسیر نمیخواستن این سنگ ها تخریب بشه. اون تراش ظریفکاری رو توی خود تخت جمشید و پاسارگاد میدادن. این هم یکی دیگه از کارگاه ها، کامل دیگه مشخصه. این قسمت رو میبینید جای شیارها مونده. این هم یه قسمت دیگه. بعد از همینجا خط میدن پایین، زیرش باز بوده، زیرش میرفته رو پوست گل. از اینجا بیا رو نگاه کن، میتونستن اینجا بشکنه، شاید یه سنگی هم پایین افتاده همونجا، شاید اون هم باشه رو زمین. کامل جای تراش و قلم و اینجا رو داشتن تراش میدادن. پرتگاه اوه اینجا حتی این قسمت هم تراش دادن. نمیشه برگردی. یه چیز جالبی که اینجا دیدم شروع تراششون بوده که این حالا این راهرو رو کامل تراش دادن رفته و این قسمت ها رو میبینید تازه میخواستن شروع کنن. این یک، این دو و این هم سه، یه فاصله مشخص که از اینجا شروع میکردن و تراش میدادن. میبینید اون قسمت بالاش هم تراشیده شده. این قسمت باز میرفتن تا میخوردن به اون. من بالا رو نشون بدم. اینجا هم قرار بوده دیگه بره پایین. اینجا هم میرفته پایین دیگه، سنگا رو استخراج میکردن. از اینجا ببینید این سنگ هم یه سنگ نیمه کاره است که اینجا رها شده. ببینید که حالا دو طرفش تقریبا تراش، همون زبر تراش که گفتم برده و این نشونه هم که اینجا هست این نشونه اون حجاری بوده که روی این سنگ کار کرده، که همه حجارا هم توی تخت جمشید هم توی پاسارگاد یه علامت مخصوص خودشون رو داشتن که روی اون سنگی کار میکردن میکشیدن. از این قسمت هم سنگ ها رو میبردن پایین.
نمیدونم حالا توی این فیلم ها اون عظمت کار رو میشه قشنگ نشون داد یا نه، ولی از نزدیک واقعا یه چیز دیگه است. اون یه قوطی کنسرو پیدا کرده، چند تا سنگ ریخته داخلش، تکونش میده هر از گاهی که اگر حیوانی چیزی باشه متوجه بشه. این هم چند تا کارگاه دیگه که این یکی از کارگاه است. کلا این قسمت رو سنگش رو کامل استخراج کردن. اون یکی دیگه، این هم که دیگه شیارا مشخصه تو این یکی. باز از اینجا میریم پایین، اونجا هم یک کارگاه دیگه است. این قسمت این دوتا سنگ دیگه آماده بوده که بفرستن بره پایین. میبینید اون شیاره زیرش رو نشونتون بدم. میبینید این شیاره، اون پشتش هم که آزاد کردن، این سمت هم که آزاد شده و میفرستادن سنگو دیگه بره پایین. یا حالا اگه میخواستن کوچیکترش میکردن یا همین اندازه از اینجا میبردن پایین. این هم یکی از سنگ های گردی که اینجا حالا دیدم. احتمالاً حالا از اون بالا درست کردن معدن بالایی و اومده پایین. این تراش رو میبینید کامل این قسمت و روش هم که میبینید که به چه شکل هست. ستون ها رو تقریبا همین سنگ های همین اندازه‌ای تکه تکه روی همدیگه، چند تا مثلا از این سنگ روی همدیگه میذاشتن که یه ستون رو تشکیل میداده. یه چیزی هم بگم، البته یه سری از سنگ ها هستن که همینجا تو همین معدن مثلا حالا در حال تراش بوده میدیدن زدگی داره یا یه رگه داره، اونو استفاده نمیکردم. همین سنگه شاید جزو همونا باشه، حالا زیرش مشخص نیست که چطور بوده، ولی شاید مناسب نبوده و به همین خاطر ولش میکردن دیگه. بزرگترین کارگاه معدن الماسبری هم این یکی است که دیگه واقعا عظمت رو میشه اینجا فهمید. فکر کنم 30 متر باشه ارتفاع. این سنگ ها هم که میبینید گرد هست، برای ستون ها استفاده میکردن. همین قسمت رو ببینید تا بالا و این سنگ هایی که دیگه کاملا مشخصه برای ستون های تخت جمشید استفاده میشد، حالا یا تخت جمشید یا پاسارگاد. گفتم شاید مثلا یه سری از سنگ ها مشکل داشته که دیگه دست بهشون نمیزدن و نمیبردن پایین اگر رگه‌ای توش میدیدن. الان این قسمتش رو ببینید، این قسمت هنوز تراش نخورده ولی این طرفش تراش خورده، گرد شده که داشتن حالا در می آوردن این قسمت رو، ولی اینجا مکعبی هنوز. این رو تراش داده بودن، این هم که در حال تراش بوده. یه سری سوال توی ویدیو معدن سنگ مجدآباد توی کامنت ها بچه ها پرسیده بودن که همونجا من جواب دادم. حالا به یه عده‌ایشون میخوام اینجا باز بگم که این ویدیو رو حالا امیدوارم که تا آخر ویدیو نگاه کرده باشید و این سوال‌ها رو حالا جوابش رو بهتر بدونید. سوال اول این بود که شما از کجا میدونی این معدن و این سنگ ها رو بردن مثلا تخت جمشید یا پاسارگاد؟ ما داریم تو قرن 21 زندگی میکنیم و یه آزمایش ساده خیلی کار راحتیه. یه آزمایش خون ما میگیریم، همه چیزمون مشخص میشه، میدونن چی کم داریم چه زیاد داریم. برای این کارم آزمایش کردن، 45 تا نمونه سنگ از تخت جمشید رو برداشت کردن در حد 20 تا 30 میکرون از کاخهای مختلف و دروازه‌های مختلف و اجزای تشکیل دهنده اون سنگ رو مشخص کردن چیه و با این آزمایش فهمیدن که
سنگ این کاخ‌ها و یا دروازه‌ها از کدوم معدن آورده شده. مثلا کاخ تچر، کاخ داریوش بزرگ، کل این کاخ از معدن سنگ مجدآباد ساخته شده، یعنی از اونجا آورده شده. و کاخ آپادانا کلن از معدن کوه رحمت که حالا یه ویدیو هم باید درست کنم برای اون معدن، از اون معدن آورده شده. و هر سنگ سفیدی که توی تخت جمشید میبینید از معدن الماسبری، همین معدنی که توی این ویدیو بهتون نشون دادم، به تخت جمشید بردن. و کل کاخ پاسارگاد و آرامگاه کوروش بزرگم از این معدن سنگ‌هاش استخراج شده. یه سوال دیگه هم این بود که چطور سنگ‌ها رو حمل می‌کردن تا تخت جمشید یا پاسارگاد. گفتم توی اون ویدیو قبلی هم گفتم که حالا یا با عرابه‌ها این سنگ‌ها رو حمل می‌کردن، یا با حالا اگر رودخونه کنار اون معدن بوده که حالا اینجا رودخونه سیوند کنارش بوده که احتمالاً حالا از این رودخونه هم استفاده می‌کردن برای حمل سنگ‌ها، یا روش‌های دیگه هنوز دقیق مشخص نشده که مثلا بگیم از این روش دقیقاً استفاده می‌کردن. یه نقاشی پیدا کردم از کاخ‌های نینوا مربوط به آشور باستان که چطور سنگ‌ها رو گاومرد بالدار رو حمل می‌کردن. یه چیزی شبیه سورتمه بوده، یه عده دارن اون رو میکشن، یه عده دارن الوار میندازن زیر این سورتمه مانند و یه عده هم حالا نگه داشتن بغل اون و دارن این سنگ عظیم رو میکشن. شاید اینجا هم از این مورد استفاده کردن. هممون میدونیم که توی زمان هخامنشیان از تمام امپراتوری هخامنشی مهندس، معمار، صنعتگر، هنرمند آورده شده اینجا و این کاخ‌ها رو با کمک همدیگه طراحی کردن و ساختن. و قطعا حالا اونها قبل از این کاخ‌های سنگی رو ساختن و میدونستن که به چه ترتیب باید این سنگ‌ها رو حالا حمل کرد و به مقصد رسون. این هم یکی دیگه از معدن‌ها. اینا کامل سنگ‌هایی که تراش خورده، اضافی‌هاش رو اینجا می‌بینید. این هم یه نمونه دیگه از این راه که بابام دیگه داره میره داخل. رسیدیم پایین بالاخره. حدود 3 ساعت و نیم شد رفتیم کل مسیر رو. از اینجا رفتیم بالا، از این مسیر تا اون بالا رفتیم، بعد از اونجا رفتیم تا اون معدن بزرگی بود. بعدم از اینجا هم که اومدیم پایین. با نظرت چی بود؟ خیلی خوب، تجربه خوب بود. امروز هم کوهنوردی کردیم، هم واقعا رفتیم دیدیم که چقدر تلاش کردن، چقدر زحمت کشیدن تا این سنگا از کوه جدا کردن و بردن و یه آثار باستانی رو درست کردن. واقعا امیدوارم که از این ویدیو هم خوشتون اومده باشه. ویدیو معدن سنگ مجدآباد رو این کنار میذارم، حتما برید اونو ببینید. اگر ندیدیدش، سد باستانی داریوش بزرگ رو هم گرفتم توی همون ویدیو، اونم میتونید ببینید. مثل همیشه یادتون نره که ویدیو رو لایک کنید، کامنت بذارید و اگر کانال رو سابسکرایب نکردید حتما دکمه قرمز سابسکرایب رو بزنید. حمایت خیلی بزرگی میکنید از من با این کار. دمتون گرم و تا ویدیو بعدی، فعلا.